سلام به همه دوستان عزیز و شنونده های پایه پادکست های کانال. امروز میخوایم درباره یه چیزی حرف بزنیم که خیلی همون باهاش درگیریم. چرا از برنامه‌ریزی فراری هستیم؟ عجیبه نه؟ همه میدونیم برنامه‌ریزی خوبه، کلید موفقیته و بهمون کمک میکنه. اما بازم میبینیم که یا سمتش نمیریم یا اگه بریم خیلی زود ولش میکنیم و تهش حسابی از خودمون شاکی میشیم. بیاین با هم دلیل این فرار رو پیدا کنیم و ببینیم چطوری میتونیم با برنامه‌ریزی آشتی کنیم. بخش اول، ترس از محدود شدن و کمبود انگیزه. اولین و شاید بزرگترین دلیلی که خیلی ها از برنامه‌ریزی دوری میکنن، ترس از محدود شدن و از دست دادن آزادیه. انگار فکر میکنیم برنامه‌ریزی یعنی باید خودمون رو بندازیم توی یک قفس، باید هر لحظه رو دقیق و طبق برنامه پیش بریم بدون هیچ انعطافی. مثلا فکر میکنیم اگه برای خوندن یک کتاب برنامه بریزیم دیگه نمیتونیم یهو هوس کنیم فیلم ببینیم یا با دوستامون بریم بیرون. ولی در واقع برنامه‌ریزی درست آزادی عمل رو ازت نمیگیره. برعکس، وقت آزاد بیشتری برات میسازه. وقتی بدونی کی چی کار باید بکنی دیگه لازم نیست استرس بگیری و الکی وقتتو هدر بدی. یه دلیل دیگه کمبود انگیزه است. وقتی یه هدف داریم اما اون هدف واقعاً از ته دل خودمون نیست یا برامون جذابیت نداره، طبیعتاً انرژی لازم برای برنامه‌ریزی و رسیدن بهش رو هم نداریم. فرض کن قراره برای یه آزمون خیلی مهم درس بخونی که اصلاً دوستش نداری. هر چقدر برنامه‌ریزی کنی، مغز دنبال بهونه میگرده که فرار کنه. پس قبل از هر چیز باید مطمئن بشیم هدفمون واقعاً مال خودمونه و برامون ارزشمنده. بخش دوم، خاطرات بد و مشکلات ذهنی. حتما برای شما هم پیش اومده که یه برنامه پروپیمون ریختین اما نتونستین بهش عمل کنین. این تجربه های بد مثل یه زخم میمونن که باعث میشن دیگه سمت برنامه ریزی نریم و تهش حسابی از خودمون ناامید بشیم. انگار میگیم من عرضه ندارم، برنامه ریزی واسه من نیست. همچنین وقتی از لحاظ روحی خسته یا کلافه باشیم، برنامه ریزی کردن میشه کوه کندن. مثلا وقتی تو شرایط استرس‌زا هستیم یا افسرده ایم، فکر کردن به برنامه و نظم خودش یه فشار اضافه است. تو این مواقع اصلاً توانایی درست برنامه ریزی رو نداریم و ترجیح میدیم بیخیال بشیم. نکته مهم اینجاست که اگه یه جایی تو برنامه ریزی شکست خوردیم، دنیا به آخر نرسیده که. مهم اینه که یاد بگیریم چطور تعادل رو حفظ کنیم و از اشتباهاتمون درس بگیریم. اگه یه سوال رو تو امتحان بلد نیستی، بقیه سوالا رو ول نمی‌کنی که. همینطور نباید به خاطر یه قدم اشتباه کل برنامه رو بیخیال بشی. بخش سوم، اشتباهات رایجی که باعث ناامیدی میشه. خیلی وقتها هم خودمون با اشتباهاتمون برنامه ریزی رو برای خودمون جهنم میکنیم و ازش فراری میشیم. برنامه ریزی بیش از حد دقیق و سخت. مثلا می نویسیم 9 تا 9 و 15 صبحانه، 9 و 16 تا 9 و نیم ورزش. اینجور برنامه ها حتی با یه ترافیک کوچیک یا یه تماس تلفنی به هم میریزن و باعث میشن حس کنیم شکست خوردیم. حجم زیاد کار در زمان کم. یه اشتباه رایج دیگه اینه که میخوایم کارهای یه هفته رو تو یه روز انجام بدیم. طبیعیه که نمیرسیم و تهش کلافه میشیم. مثلا مینویسی امروز باید هم پروژه دانشگاه رو تموم کنم، هم به فلانی زنگ بزنم، هم فلان کتاب رو بخونم و هم برم باشگاه. عملاً غیر ممکنه. مکتوب نکردن برنامه. شاید با خودت بگی من همه چی تو ذهنمه، لازم نیست بنویسم. ولی تحقیقات نشون داده وقتی برنامه رو مینویسی تعهدت بهش چندین برابر میشه. اینطوری انگار به خودت قول دادی و مغزت برای انجامش آماده میشه. بخش چهارم، باورهای غلط و راه حل‌های ساده. یه باور غلط دیگه اینه که فکر میکنیم برنامه‌ریزی فقط برای آدمای خیلی موفق یا مدیرای شرکت هاست. در صورتی که برنامه‌ریزی یه مهارت برای همه است که بهت کمک میکنه وقت و انرژیت رو بهتر مدیریت کنی و به اهدافت برسی. حالا چطور میتونیم آشتی کنیم با برنامه‌ریزی؟ ساده و منعطف باشیم.
برنامه‌ریزی رو خیلی سخت نگیرین. میتونیم با برنامه‌ریزی برای کاری کوچیک شروع کنین. مثلا فقط 3 تا کار مهم روز رو بنویسین و تمرکزتون رو بذارین روی اونها. اهداف بلند مدت رو فراموش نکنین. مغز ما دوست داره کارهای آسون و کوتاه مدت رو انجام بده. اما باید یاد بگیریم برای اهداف بزرگترمون هم وقت بذاریم. مثلا اگه میخوای کتاب بنویسی، هر روز یه زمان مشخصی رو فقط برای اون کار اختصاص بده. عادتهای حواس پرتی رو حذف کنین. اگه چک کردن ایمیل یا شبکه‌های اجتماعی حواست رو پرت میکنه، برای چند ساعت قطعشون کن. اینطوری میتونی روی کار مهمت تمرکز کنی. برنامه رو بنویسین. همین که برنامه رو بنویسین و بذارین جلوی چشمتون، خودش خیلی کمک میکنه. به خودتون استراحت بدین. تا دیر وقت کار کردن یا بیش از حد کار کردن باعث میشه بازدهیت بیاد پایین و از کار زده بشی. آدمای موفق هم ساعت مشخصی کار میکنن و بعد از اون به خودشون استراحت میدن. نتیجه گیری و دعوت به عمل. خب دوستان، دیدین که فرار از برنامه ریزی ریشه در ترس‌ها، خاطرات بد و باورهای غلط داره. ولی با یه تغییر ساده توی نگاه و روش میتونیم این ترس‌ها رو کنار بگذاریم و برنامه ریزی رو به دوست خودمون تبدیل کنیم. برای شروع برنامه ریزی رو ساده بگیرین. مثلا روزی 5 دقیقه وقت بذارین و کارهای مهم فردا رو یادداشت کنین. سعی کنین اهداف کوچیک و قابل دستیابی انتخاب کنین. وقتی یکی رو انجام دادین، حس موفقیت میگیرین و انگیزتون بیشتر میشه. همچنین برنامه ریزی و انعطاف پذیر کنین. اگر یه روز نتونستین طبق برنامه پیش برین، ناراحت نشین و برنامه رو تغییر بدین. یه نکته دیگه این که برنامه ریزی فقط برای کار و درس نیستا. میتونین برای تفریح، ورزش و استراحت هم برنامه داشته باشین. حالا برای تمرین، همین امروز یه هدف کوچیک انتخاب کنین. یه برنامه ساده بنویسین و شروع کنین. قول میدم زندگیتون یکم بهتر و منظم‌تر میشه. ممنون که همراه بودین. اگر مطالب کانال ما رو دوست داشتید، خوشحال میشویم کانال ما رو سابسکرایب کنید و به دیگران معرفی کنید. موفق و پیروز باشین. خدا نگهدار.